چقدر اشتباه. فقط دوست داشتن نیست. رضا که در عالم اسلام کسی پیدا میشه که ائمه معصومین خاندان پیغمبر رو دوست نداره؟ پس همه ولایت دارن؟ نه آقا، ولایت غیر از این حرفا. ولایت بالاتر از ایناست که ولایت علی بن ابی طالب و ولایت ائمه اگر فهمیدیم چیه اون وقت حق داریم به خودمون برگردیم ببینیم آیا ما ولایت داریم یا نه. و اگر دیدیم نداریم از خدا بخواهیم و بکوشیم که ولایت ائمه رو به دست که در ایام عید قدیر معمول الحمدلله الذی جعلنا من المتمسکین به ولایت علی بن ابی طالب علیه السلام. اینو میخونن مردم. بنده به دوستانم غالبا اینجور میگن نگید الحمدلله الذی جعلنا، مثلا دروغ باشه، بگید اللهم اجعلنا من المتمسکین به ولایت علی بن ابی طالب علیه السلام. خدایا ما را از متمسکین به ولایت قرار بده.